سلام دوستان، خیلی خوش آمدید به چنل خودتون جاستریم. امیدوارم حالتون خوب باشه. توی این ویدیو قرار آموزش مبتدی اکیوپمنت ها رو داشته باشیم و یه سری توضیحات مختصر و همچنین مفید واسه پلیرهای جدید که نمیدونن این قسمت چی هست و چه نکات مهمی رو داره براشون یه آموزشی باشه و با این قسمت بیشتر آشناشن. شما وقتی سیتی هالتون به لول 16 میرسه توی بخش اینونتوریتون و توی این بخش آیتم میایید و این اکیوپمنت ها رو براتون باز میشه و یه سری آیتم اینجا دارید که اول اینا رو با هم دیگه دونه دونه توضیح نمیدم. اول میرم قسمت کاماندر نشونت میدم، بعد میام این قسمت هم توضیح میدم. شما وقتی سیتی هالتون 16 شد یه قسمتی میاد توی واسه هر کاماندرتون این سمت چپ مشخصاتش، اینجایی که موس من هست، که یه سری اسلات میبینیم اینجا و یه سری جای خالی میبینیم که اینا دونه دونه توضیح میدم. یه کلاه هستش، هلم هستش میتونید بسازید و تن یک کاماندر کنید. یه چست هستش و لباس هستش که میتونید تن کاماندر کنید. یه لگ یا شلوار هستش که میتونید پای کاماندرتون کنید. هند هستش که یا دستکش که میتونید دستش بذارید و یه ویپن داریم که اینجا میتونید شمشیر یا سپر یا هر چیزی که داره اون کاماندر رو دستش بدید و ازش استفاده کنه. و همچنین یه فیت یا کفش هر کاماندر داره که از هر کدوم اینا یه دونه میتونه تنش کنه هر کاماندر، که حالا یا لژندری یا اپیک یا آبی و پایینتر که سبز رنگ هستش. و یه قسمت هم اکسسوری هستش که 2 تا میتونه اکسسوری دستش بگیره هر کاماندر، ولی خب یه شکل نمیتونه دستش بگیره. مثلا 2 تا از این انگشتر قرمزا نمیتونه دستش بگیره. از هر کدوم یه اسلات و از اکسسوری 2 اسلات میتونه تنش کنه. و یه سری خب لیمیت ها هم داره. مثلا واسه اینکه اپیک بتونید تن کاماندرتون کنید باید لول کاماندرتون 40 باشه. مثلا لول XP که کاماندرتون داره باید به لول 40 رسیده باشه و یه سری نکات اینچنینی هم داره. حالا ساختنش چجوریه؟ همزمان با سیتیال شما که 16 میشه یه همچین ساختمانی به اسم بلک اسمیت یا آهنگری واسه شما باز میشه که قسمت وسطیشو وقتی شما بزنید میبینید اینجا چند تا آیتم میتونید بسازید و براتون باز شده و میتونید اینجا همونطور که مشاهده میکنید روش نوشته کن فورج و میتونید شما این آیتما رو بسازید اگر نوشته شده باشه و آیتمایی که داشته باشید متریال مورد نیازش رو میتونید اینجا بسازید. حالا متریال چیه؟ ببینید از 2 قسمت تشکیل شده، یک پازل، یک اکیوپمنت و آیتم، 2 متریال های مورد نیاز اون آیتم. پس این دوتا جدا هستن، بلوپرینت یا همون پازل، یک اکیوپمنت و متریال. همه اینا رو باید داشته باشید و چجوری به دست میادم در ادامه میگم. و یه مقداری گلد، حالا بستگی به اون آیتمی که هست، ممکنه مثلا ویپن گرونتر باشه یا آبی مثلا ارزونتر از اپیک باشه و به همین صورت مقدار متریالی هم که میخواد هم متفاوت است. مثلا یه آیتم اپیک متریال اپیک میخواد و یه آیتم لژندری متریال لژندری بخواد. واسه این که بهتون توضیح بدم اختلافش چقدر هست با هم دیگه حساب میکنیم. مثلا یه متریال سبز هر 4 تاش میشه یه متریال آبی که هر یه دونه متریال آبی، هر کدوم از اونا، چه سنگ، چه این پارچه ها، چه این چوبا، هر 4 تا آبی میشه یه دونه اپیک و هر 4 تا اپیک تبدیل میشه به یه دونه لژندری. و برعکسش هم هستش، اما برعکسش اگه بخواید تبدیل کنید باید مقداری گلد بدید. مثلا یه دونه لژندری رو با مقداری گلد میتونید تبدیل کنید به 4 تا اپیک، ولی از اپیک بخواید لژندری کنید رایگانه و میتونید خیلی راحت تبدیلش کنید. و اگر متریال مورد نیاز ساختن یه آیتمی و اکیوپمنتی رو داشته باشید، شما فقط روش میزنید که بسازه خودش توی این قسمت تبدیلا رو میکنه. اگر لازم، اگر داشته باشید اینجا فقط فورج رو میزنید و خودش تبدیلا رو انجام میده. و اینجا تو بلک اسمیت سمت راست هم یه گزینه دارید که متریال میتونید بسازید. متریال لول 1 میسازید، متریال خاکستری بهش میگن که هر 4 تا خاکستری میشه یه دونه سبز، هر 4 تا سبزی آبی، هر 4 تا آبی اپیک و هر 4 تا اپیک یه دونه لژندری که ما اینجا میتونیم بزنیم بسازه. و 4 تا صفحه ساختم داره، همینطوری هر کدوم که نیاز داریم و میسازیم. داخل پرانتز بگم کسایی که کاوا پلی میدن پارچه بیشتری لازم دارن، کسایی که اینفنتری پلی میدن سنگ بیشتر یا آیرون بیشتری، آهن بیشتری لازم دارن و
کسایی که آرچر پلی میدن از این چوب‌های بیشتری نیاز دارن و این استخونای آخر هم واسه ساختن اکیوپمنت های مثل گدر و اکیوپمنت هایی واسه بربر زدن و اینجور اکیوپمنت ها لازم میشه. پس این استخونا هم همه نیاز دارن، ولی خب استخونا خیلی راحت به دست میاد و تو مپ خیلی ساده به دست میاد. نسازید، بیشتر برید سمت اون چیزی که تمدن و اون سبک بازی که میخواید انجام بدید. اصلا میخواید مثل من اینفنتری باشید، فقط بزنید آیرون بسازه، بقیه چیزا رو خودتون تو بازی به دست میارید. حالا برمیگردیم تو قسمت اکیوپمنت، اینا رو توضیح میدیم. یه دونه اکیوپمنت متریال چست داریم که اینا رو باز میکنیم، رندوم یکی از این متریالا رو به ما میده که حالا حالت مختلف داره، اپیک داره، آبی داره و یه قسمت هم داریم انتخابی هستن که اینا رو لازم نیست باز کنید. اینا تو همین حالت باشه، اون قسمت کنفورج اگر باشه اینا هم حساب میکنه و با توجه به اینا میتونه اونجا مینویسه که این آیتم میتونید بسازید و اینا هم حساب میکنه. اون موقعی که میزنید بسازه، همون موقع تبدیل میکنه به اون متریالی که کم دارید و نیاز دارید. پس این متریالای انتخابی رو نگه دارید، انتخاب نکنید، باز نکنید، بذارید اونجا خودش تبدیل میکنه به هر چیزی که لازم دارید. و بعد از اون یه قسمتی داریم که یه سری پازل ها هستن، مربوط به پازل میشه. اینا که متریال، خب اینجا نوشته مثلا اکیوپمنت متریال، و اونایی که مربوط به بلوپرینت باشه هم روش نوشته دیگه، بلوپرینت انتخابی مثلا یا رندوم. مثلا این رندوم آرچر بلوپرینت یعنی چی؟ یعنی شما وقتی اینو میزنید رندوم واسه کاماندرهای آرچر اکیوپمنت آرچر میده. حالا ممکنه شلوارشو بده، کفششو بده، چستشو بده، هر چیزی رو رندوم میده. یا مثلا این اینفنتری رو اینجا بزنیم رندوم میده، یا این کاوا رو بزنیم رندوم به ما میده. دو تا چست سبز آبی داریم که انتخابی هستن. اینا رو هر تبدیل به هر چیز سبز یا هر چیز آبی میتونیم بکنیم. پیشنهاد من اینه که اول بازی بخرید حتما و اواخر بازی هم مثل الان هم بخرید. حالا از کجا میشه خرید؟ از شاپ وی آی پی میشه هر هفته خرید. حالا من این هفته رو خرید نکردم، دیروز رفرش شد. و اینجا میتونید متریال هم بخرید، اینا هم بخرید حتما. و این قسمت هم میتونید این بلوپرینت ها رو انتخاب کنید، یا تبدیل سیلور میکنید یا اکیوپمنتش میکنید، فرقی نمیکنه. اما این آبیا خیلی لازم میشه، حتما بخرید، چون اکیوپمنت گدرهای آبی خیلی اکیوپمنت های خوبی هستن که میتونید تبدیل کنید. پس اینا رو حتما بخرید، تبدیلش کنید به اکیوپمنت های گدرتون یا اکیوپمنت های مارچ اسپید که در ادامه توضیحشو میدم. و کلی چیزای دیگه داره. اونایی که انتخابی هستن رو پیشنهاد میکنم باز نکنید. چرا؟ چون وقتی انتخابی باشن، شما وقتی مثلا اینجا میرید تو ساخت و سازای بلک اسمیتتون، اینجا واسهتون میاره این بالا. اگر در توانتون باشه که با توجه به اونایی که هنوز انتخاب نکردید بتونید بسازید، اینجا میاد. و اصلا الان مثلا اینو ما نداریم، درسته؟ وقتی این ریفاین البته بیاریم تو این قسمت، مثلا یه دونه رو که نداریم و امتحان کنیم، اینو مثلا پازلاشو میبینید 16 از 30 نداریم، ولی واسه ما نوشته کن فورج، یعنی میتونیم بسازیم. میزنیم بسازه، اینجا میبینید این تمام این چستای انتخابی رو تبدیل میکنه. اگر متریال مورد نیازم نداشته باشید، همینطوری متریال رو تعیین میکنه، شما فقط یه دونه ساخت رو میزنید و میسازه. حالا من نمیخوام الان بسازم. این از متریالی که اینجا هم باز دسته‌بندی میشه، کلاه، چست، هند، تمام هندایی که اینجا وجود داره از اپیک و تا لژندری و نمیدونم سبز و سفید و این خاکستری ها، حالا اینا هستن که از همه مدل نیستش. مثلا هند خاکستری فقط واسه اینفنتری هستش، چون یه چیز ساده و ابتدایی هستش که زیاد هم حالا قوی نیستش. پس لژندری قطعا بهتر از همه هستش و اینجا جدا جدا همه دسته‌بندی شده. و اینجا وقتی این قسمت رو میزنیم مینویسه که از کجا هم میشه اینا رو به دست آورد. مثلا نوشته توی شاپ سیزن کانکوست ایونت و از این جعبه‌های انگشترا میتونید هم پازل اینو به دست بیارید. متریال مورد نیاز هر کدوم هم فرق میکنه با هم و اینجا نوشته مثلا یه اکیوپمنتی مثل این 40 تا لژندری از هر کدوم میخواد، ولی یک سورد مثلا یک ویپن لژندری مثلا واسه کاوا پارچه میخواد 70 تا و 10 تا از لژندری دیگه که حالا فرق میکنه دیگه. مثلا چست کمتر میخواد، ارزونتر نسبت به ویپن، یا مثلا کفش ارزونتر نسبت به چست به خاطر اینکه باف های کمتری میده. همچنین متریال کمتری هم نیاز داره. پس اینم داخل پرانتز بگم. و این آخرم ست ها رو داریم که اینجا خیلی جالبه. شما میتونید ببینید بعضی از اکیوپمنت ها با همدیگه ست هستن. یعنی چی؟ یعنی این سمت راست میبینید که اگر دو تا از این دسته کاماندرتون باشه، جدا از بافایی که خودش میده 5% هم مثلا سیک دیفنس میده، یا مثلا اگه 4 تا باشه 5%
این بافای مختلف میده که مثلا واسه آرچر فرق میکنه، واسه کاوا فرق میکنه و همچنین ادامه که اینجا ستاش مثلا 6 ست داشته باشه 5% اینفنتری اتک میگیره و با این ستاش هم جدا جدا اینا کنار هم هستن. مثلا ست اینفنتری این 6 تا هستن، 6 تا رو داریم و ست های مختلف، ست های گدرینگ، ست های مارچ اسپید، لژندری، اپیک فرق میکنن و مثلا این واسه آرچر هستش که ست داره، تنها اپیکی که ست داره آرچر هستش و اینم واسه گدرینگه که واسه گدرینگ من پیشنهاد میکنم آبی بسازید چون هم ارزونتره هم بهتره و اونایی که نداره رو اپیک بسازید. مثلا چی؟ مثلا هند اپیک و ویپن اپیک میتونید بسازید. هد و چست رو برید آبی بسازید واسه گدر کردن و اینا هم ست گدره که اگه 2 ست داشته باشید 10% گدرینگ اسپید اضافه به شما میده و 20% هم 4 ستش تروبلوت به شما میده و یه ست مارچ اسپید هم داره واسه کاواها و اینفنتری ها مناسب هستش. باف اتک کاوا اینفنتری میده و مارچ اسپید میده. این مارچ اسپید خیلی خوبه واسه مارچایی که میخواید مارچ اسپیدش بالا باشه. اگر کاوالی یا اینفنتری هستش خیلی خوبه. 2 ستش 2% تروپ اتک و 4 ستش 4% مارچ اسپید به شما میده. جدا از اون هر کدوم از این اکیوپمنت ها هم 3% به شما مارچ اسپید میده. حالا قسمت بعدی که میخوام توضیح بدم اسپیشال هستش. یعنی وقتی که شما یک چجوری توضیحش بدم، یک منحصر به فردی میشه، یعنی تبدیل میشه به یک آیتمی که منحصر هستش به آرچر، کاوا یا اینفنتری. یعنی چی؟ یعنی اینکه شما میادین یه آیتمی رو میسازید و حالا من یه آیتم ارزون اگه پیدا کنم به صورت تصویری توضیح بدم خیلی قطعا بهتر میشه. یه آیتمی مثل این شمشیر رو مثلا یه شمشیر ارزون پیدا کردیم، اینو مثلا میسازیم، خب ساخته میشه. 2 حالت میاره، میگه یا برو بپوشش یا برو ریفاینش کن. ریفاین چیه؟ اینه که شما عکس این کاماندر رو میدید، پازل رو همراه با گلد میدید. اگر لژندری باشه نصف متریال واسه ساختن اکیوپمنت هم میخواد، اما اگه لژندری نباشه اپیک یا به پایین باشه فقط گلد و یه دونه پازل ازتون میخواد. ریفاین میکنید. یعنی چی؟ یعنی اینکه یه دونه پازل میدید و این از 100 پر میشه. حالا ممکنه کریت بخوره، بار اول در حال ساختن یه ویپن یا یک آیتم واسه شما اسپیشال بخوره، یا اینکه اینجا ریفاین میکنید و مثلا 25 تا پر میشه. حالا شانس داره به جای 25 تا یهو کامل پرشه، یا شانس داره 50 تا پرشه، یا شانس داره 75 تا پرشه. یه ضریبی از 25 اینجا پر میشه که حالا مثلا الان 50 تا پر شد، آخری کریت خورد و میتونیم اسپیشالش کنیم. یعنی چی؟ یعنی اینکه مثلا ما اینو واسه کاماندر کاوالی میخوایم استفاده کنیم یا آیتمی واسه مثلا کاماندر اینفنتری میخوایم استفاده کنیم، انتخاب میکنیم و این اسپیشال میشه. یعنی چی؟ یعنی شما وقتی واسه کاماندری که تالنت کاوالی داشته باشه استفاده کنید، اینکه تالنتش سمت کاوالی باشه، نه اینکه اون بالا نوشته باشه مثلا کاوالی اتک کانکور، مثلا همچین چیزی نوشته باشه. اگر تالنت کاوا رو داشته باشه شما تنون کاماندر کنید 30% باف بیشتر میگیرید که واسه این کاماندر که واسه این اکیوپمنت میشه 1.5% کاوالی دیفنس، 1% گدرینگ اسپید. 30% از بافی که اون کاماندر اون اکیوپمنت میده بیشتر میشه، یعنی 30% 5% میشه 1.5%. درسته؟ کامل واضح بود احتمالاً براتون. پس 30% باف بیشتری میده. حالا ممکنه اون آیتم 10 تا باف بده 30%ش بشه 3 تا، ممکنه 5 تا بده 30%ش بشه 1.5. پس اینم اسپیشال هستش و امیدوارم که یکم بد توضیح دادم، امیدوارم که متوجه شده باشید. اینم باز تکرار میکنم که ممکنه همون لحظه که شما میزنید ساخته بشه همون لحظه اسپیشال بخوره و لازم نباشه که برید ریفاین کنید. و این بالا هر آیتمی که میخواید ریفاین کنید و اینجا یعنی لازم نیست همون لحظه که ساختید برید ریفاینش کنید و بعدا هم میتونید بیاید اینجا هر آیتمی که خواستید رو ریفاین کنید و اسپیشالش رو انتخاب کنید. قسمت بعدی اکیوپمنت ها که باهاش سر کار داریم اوکین هستش. اگه درست گفته باشم یه آیتمایی داریم به اسم آیکونیک که ما تو شاپ KVK و ایونت های مختلف میتونیم به دست بیاریم و این آیکونیک چند لول داره. لول یکشو که میزنید
مینویسه اینفنتری بیس هلت، مثلا این واسه اینفنتری، واسه آیتم مختلف فرق میکنه. یه دونه مثلا اینفنتری بیس دیفنس میده 3 تا. این با درصد یکی نیست، این یک عدده. حالا عدد چی هستش اینجا بهتون نشون میدم. هر تروپ یک مقدار ثابتی مثلا T5 T4 فرق میکنن با هم دیگه، یک مقدار ثابتی اتک دیفنس و هلت داره. مثلا این مثبتا باف های درصدی ان که اضافه میشن. یه دونه هستش که مثلا اتک میگه که بیس اتک 3 تا میبره بالا، یعنی این 220 اتکه میشه 223 و خب درصد نیستش، بیس اتک میبره بالا یا بیس دیفنس میبره بالا. آیکونیک لول 1 و اون آیکونیکی که از این آیتما، دقیقاً این آیتما بهش میگن آیکونیک، از اینا که میزنید این فعال میشه و اینفنتری بیس دیفنس مثلا واسه این چست هستش فعال میشه و این سمت راست اگه ببینید اینجا میبینیم که نوشته و این فعال میشه و به شما اون باف مثبت و اون بیس دیفنس یا هر چیز دیگه است رو میده. اما از آیکونی که یک به بعد یکم سخت میشه و متنوع میشه. مثلا واسه هد یه چیز اینفنتری هلت 1% میده، یونیت کاپاسیتی میده، ظرفیت حمل سربازتون رو میبره بالا، یعنی اون تعداد سربازی که میخواید با کاماندر ببرید بالا رو 500 تا اضافه میکنه و کارهای دیگه. و قسمت آخرش هم که یک باف پسیوی هستش که مثلا واسه این هد میگه که وقتی تروپ به شما بیسیک اتک میده 10% شانس داره که اسکیل دمیج شما 5% واسه 5 ثانیه کولدان شده، 5 ثانیه واسه 5 ثانیه اسکیل دمیج شما بره بالا دیگه واسه اسکیل بعدی که میزنید. اینم مثلا واسه انگشتر یه چیز دیگه است و واسه کل اکیوپمنت ها فرق میکنه. اما چجور به دست میاد اینه که لول 1 از اون آیکونیکا استفاده میکنیم، از لول 2 به بعد باید بیایم توی این قسمت ابکن اگر اسمشو درست خونده باشم و متریال بدیم و بلوپرینت بدیم که خیلی سخت و خیلی سخت و خیلی سخت و خیلی سخت هستش. اگه بخواید یه دونه رو تا ته و به لول وی برسونید و بافایی که این بغل هست رو میگیرید. توجه کنید اگر آیتم شما اسپشیال باشه این هم 30% اضافه میشه، یعنی مثلا این کفشه که من دارم اسپشیاله یه 3% خودش میده، 1% هم اضافه میده دیگه. یه دونه ببخشید درصد نه، یه 3 تا بیس هلت میده، یه دونه هم اضافه میده. چرا؟ چون 30% 3 میشه 1 دیگه، پس یه دونه هم اضافه میده به خاطر اون اسپیشال بودن. بقیه هم به همین صورته، مثلا این تروپ کاپاسیتی اینا به همین صورت هستش. و قسمت آخر هم واسه شکوندن آیتم ها هستش که شما هر آیتمی بخواید میتونید بشکنید و دقیقاً همون مقدار متریالی که خرج کردید رو پس میگیرید، به جز لژندریا که نصف میشه متریالی که خرج کردید رو پس میده. و واسه آیتم های دیگه گلدی که خرج کردید و بلوپرینتی که خرج کردید حذف میشه کامل و متریالی که استفاده کردید به صورت کامل برمیگرده، به جز لژندریا که متریالی که میده نصف میشه. پس این همین قسمت هر موقع متریال که آوردید میتونید آیتم های دیگه‌تون رو خراب کنید و استفاده کنید. دیگه نکته خاص و مهمی نمیمونه، کامل توضیح دادم قسمت متریالو. فقط اینجا چست های مختلفی هستش مربوط به ایونت های مختلفی، مثلا شادو لژیون فرق میکنه چستاش، اینا همه رو میتونید حالا به مرور زمان یاد بگیرید. و اینجا بقیه تقریبا انتخابیه که گفتم انتخابی رو اصلا لازم نیست باز کنید، فقط رندوما رو باز کنید که ببینید چه چیزی میده، چون رندوما تو اون قسمت نمیان دیگه، رندوم معلوم نیست توش چیه. ولی اونایی که انتخابی هستش شما برید تو فورج بزنید واسهتون خودش همون لحظه تبدیل میکنه. امیدوارم این ویدیو به دردتون خورده باشه. مرسی از همراهیتون. لایک و سابسکرایب حتما بکوبید، جوین کانال تلگرام، دیسکورد و اینستاگرام ما بشید. مرسی از حمایتاتون. تا ویدیو بعدی خدایا رو نگهدارتون.